ذهنیت طلایی مهم هست که اگر این ذهنیت ها رو نداشته باشید برای جذب دختر مورد علاقتون یا شروع ارتباط با یک دختر و یک خانم موفق نیستید. اگر میبینی که خیلی از دوستات، اطرافیانتون، آقایون کسایی هستن که شاید نصف شرایط تو، ظاهر تو رو ندارن اما خیلی خوب و موفق دارن تو این مورد عمل میکنن، فقط به خاطر این سه تا ذهنیتیه که هر جایی بهتون گفته نمیشه. پس با دقت بهشون گوش بده، سعی کن اجرایشون کنی تا مثل بقیه تکنیکایی که تو ویدیوها گفتم بتونی کاملا ازش استفاده کنی. سلام، من جعفری هستم، مریم جعفری، روانشناس بالینی، کوچ روابط عاطفی و رشد و توسعه فردی. قبل از اینکه بخوام ادامه مطلب رو بهتون بگم، ازتون میخوام که بگین بین این دوتا موضوع در مورد کدوم بیشتر دوست دارین صحبت بکنیم که در ویدیو بعدی حتما داشته باشیم. مورد اول، در قرار اول با یک خانم در مورد چه موضوعاتی صحبت بکنیم، چی بگیم بهش، مشکل خیلی است. و مورد دوم، در برخورد اول به یک خانم چی بگیم و چطور ارتباط رو شروع بکنیم. برام کامنت بکنین که بتونیم در مورد این موضوعاتی که بیشتر طرفدار داره و سوالتون هست و مشکل دارید بیشتر صحبت بکنیم. خب بریم که سریعا ذهنیت ها رو در موردشون. مورد اول، نترس، تو به ذهنت مسلط شو. قبل از اینکه اجازه بدی یه سری فکرها که مثل اینکه میگی نکنه از من خوشش نیاد، نکنه یه حرفی که میزنم اشتباه باشه، نکنه اینطوری باشه، نکنه اینطوری باشه، نکنه اصلا بهم بگه نه وای بعدش ضایع بشم حالم خراب بشه. قبل از اینکه اجازه بده این فکرها بیاد و نذاره که تو راه ارتباطیت رو ایجاد بکنی، دقیقاً استاپش کن، نترس و حالا اینجا با جرأت پیشنهادی که برای آشنایی بیشتر داری رو ارائه بده. برای اینکه معذب نباشه یا نیازی نباشه که اون لحظه بهت جواب بده، میتونی تو راه ارتباطی، آیدی یا شماره کارت بیزنسیت رو بدی و بگی منتظری که اولین وقت که راحت بود باهات تماس بگیره. همین. حالا فکرشو میکنه، اگر کمی ازت خوشش اومده باشه و در مورد کنجکاو شده باشه باهات در ارتباط قرار میگیره. یادتون نره اگر میتونید برخوردهای بیشتری با یک خانم داشته باشید، مثلا شانس دیدنش در دفعات بعدی رو دارید، مثل محل کار یا هر جای دیگه‌ای، از روش ویدیو جذب دختر مغرور استفاده کنید که 3 گام داره و حتی اگر طرف مقابلتون سرسخت هم باشه باز هم میتونید با استفاده از این روش‌ها به خوبی باهاش پیش برید. یه نکته خیلی اساسی در خصوص ویدیوها میخوام بهتون بگم و آموزش‌ها. ببینید آموزش‌ها و ویدیوها در جهت ایجاد رابطه‌ای پایدار و سالم هستش که حالا برای برخی ممکنه زودتر منجر به ازدواج بشه، برای برخی ممکنه دیرتر. این موضوع کاملا شخصیه. اما مسئله اصلی چیه؟ مسئله اصلی اینه که شما برای انجام این روش ها باید که شرایط رو هم در نظر بگیرید. یکی میاد کامنت میذاره من این کار رو انجام دادم، مثل جذب دختر بدون حرف زدن، من این کار انجام دادم کتک خوردم، مثلا نگاه انداختم، تک نگاه انداختم. شما باید نگاه کنید که تو چه موقعیتی قرار دارید، تو چه فرهنگی قرار دارید، توی چه شهری قرار دارید. اگر که این کار رو انجام بدید و مدت زمانی که دارید این کار رو انجام میدید چقدر زیاده، چقدر میتونه آسیب زننده باشه. شاید اصلا شما توی فرهنگ و شهری قرار گرفته باشید که اصلا کلا باید سرتون پایین باشه، اصلا ازدواج کلا سنتیه، شما نمیتونید همچین روش‌هایی رو براش اجرایی بکنید. پس لطفا از تکنیک‌ها و روش‌هایی که هست خب قاعدتا اونطور که گفته میشه ممکنه استفاده نکرده باشید یا از تجربیات گذشته‌تون باشه، ولی در هر صورت تمام مسائل روانشناسی، تمام رویکردها، تمام روش‌ها یک اصطلاحی داره به اسم بومی سازی، یعنی اینکه به نسبت شرایط و فرهنگ یک شهر، یک کشور تغییرش میدن. به نسبت شرایط کشوری ما یک سری تکنیک ها بله بومی سازیه، ولی یک سری موارد رو باید به نسبت شهر و فرهنگ خودتون هم در نظر بگیرید. این نکته رو لازم دونستم که بهتون بگم، چون توی این مورد هم این تکنیک هم از جمله همین موارد بود. ذهنیت دوم، ذهنیت کار تمومه. الان براتون کاملا اینو توضیح میدم. ببینید شما دیگه توی این مرحله باید اول از همه به این باور برسید و اینو قبول کنید که وقتی داره بهتون تکست میده، پیام میده، وقتی داره باهاتون تلفنی صحبت میکنه، یه ارتباط شروع شده. به این باور برسید. تازه با ترس هاتون توی این ذهنیت نباشید که چیکار بکنم بیشتر دلش بخواد با من حرف بزنه، چیکار کنم دلش بخواد با من تو ارتباط قرار بگیره. تا اینجای کار شما خوشش اومده که در ارتباط قرار گرفته.
گرفته. حالا فقط کافیه که خودتون رو توی رابطه ببینید، کار رو تموم شده ببینید از نظر ذهنیتی و حالا با استفاده از روش‌هایی که بلدید، مثل چه می‌دونم روش‌هایی که توی ویدیو پیام‌هایی که باید بفرستید برای خانم‌ها، پیام‌هایی که نباید بفرستید، سوالایی که باید بپرسید، خیلی از ویدیوهایی که داریم یک گفتگوی جذاب براش ایجاد بکنید، یک نوع ارتباط گرم و جذاب شروع بکنید. بذارید بیشتر در مورد این ذهنیت بهتون توضیح بدم. این روش روانشناسی اینطور کار میکنه که وقتی شما کار رو تمام شده بدونید، اینطوری که خب اوکی ما الان دیگه وارد رابطه شدیم و همونطور هم رفتار میکنید، دیگه ترسی ندارید برای به دست آوردن و جذب کردن. اینطور باعث میشه که اون هم از این مرحله ذهنش گذر کنه و دنبال چنین تلاش‌هایی برای شما از طرف شما نباشه. دیدی وقتی میری لباس فروشی یه لباسی انتخاب میکنی، لباس رو برمی‌داری میاری، در مورد جنسش و قیمتش میخوای تازه با فروشنده صحبت کنی و چونه بزنی، بعد میبینی فروشنده کارو تموم شده میدونه، یعنی داره لباس رو تا میزنه میذاره داخل پاکت، همزمان سوالای شما رو هم یه ذره جواب میده و شما رو تحویل میگیره، دستش هم بعدش دراز میکنه کارت از شما بگیره. یهو به خودت میبینی در اوج هیجان لباسو خریدی، یعنی از این مرحله گذر کردی که تازه اون بخواد قانع کنه تو رو و اینو ازت دریافت کنه. این یه روشیه که روی ذهن آدم‌ها تاثیر میذاره، ولی خب اول باید خودت این ذهنیت رو داشته باشی. اما نکته مهم علاوه بر این ذهنیت، خب اگه بخوای در نظر بگیری جنس اون لباس و پاسخهایی که فروشنده بهتون میده هم باز مهمه. حالا دقیقاً مرحله‌ای که فقط کافیه تو خوب خودت باشی و تمام اتیکت رفتاری، نوع صحبت و اعتماد به نفس و کاریزماتیک بودنی که در اثر رشد و توسعه فردیتون به دست آوردید اجرا کنید. رفتارهای مناسب با یه خانومو که توی تمام ویدیوها در موردش صحبت کردم و استفاده کنید. حالا میشه گفت که اگر ازت خوشش بیاد بتونه رابطه رو باهات ادامه میده، ارتباط میگیره، اگرم نه که هر کاری کنی بازم فایده نداره. و اما ذهنیت مهم سوم، خودتو جمع جور کن. به ذهنت نشون بده که رئیس کیه. رئیس تویی، تو میتونی ذهنتو مدیریت کنی. اون نیست که با افکاری که سراغت میاره تو رو مثل یک عروسک خیمه شب بازی که این بنده رو وصل کردن به دست و پات حرکتت میده. چطوری میتونی این کار انجام بدی؟ بذار قبلش به توضیح بدم چه اتفاقی میفته. اینقدر نگران این نباش که وقتی باش در ارتباطی، چه از طریق پیام، چه از طریق تلفنی صحبت کردن، چه توی قرار، که اصلا دوست داره حرفایی که من میزنم و داره بهش خوش میگذره، اصلا خوشش میاد با من در ارتباط باشه، اصلا از من خوشش میاد، منو دوست داره، جذب من شده یا نشده، چه خبره. وقتی همه اینا میاد توی ذهنت، توی ارتباط باهاش که قرار میگیری، یک آدم سردرگم و پر از ترس از دست دادن و تردیدی. اینا باعث میشه که نه تنها با اعتماد به نفس باهاش رفتار نکنی، نه تنها نتونی اتیکت رفتاری داشته باشی یا کاریزماتیک باشی، بلکه باعث میشه که اصلا دقیقاً همون ذهنیتی که داری رو بهش نشون میدی که من خودم رو لایق نمیبینم، من میترسم تو رو از دست بدم، من اصلا فکر میکنم نمیتونم تو رو به دست بیارم، باورم نمیشه حتی اصلا با من اومدی بیرون، اینقدر از من خوشت اومده داری با من تلفنی حرف میزنی. این ذهنیت رو بریزید دور. اون آدم با شما ارتباط گرفته، از شما خوشش اومده و فقط کافیه که خوب خودتون باشید. حالا توی اینجور وقتا باعث میشه چه رفتارهایی داشته باشید؟ به خاطر این ترستون شروع میکنید که پرسیدن سوالهایی بیجا. مثلا الان دلت خوش میگذره؟ دوست داری اینجایی که اومدیم؟ تو منو دوست داری؟ تو واقعا از من خوشت اومده؟ فکراتو کردی واقعا؟ یا مثلا مطمئنی گفتی بریم مثلا این کافه، با هم میخوای بیای این کافه واقعا؟ یعنی داری نشون میدی اصلا باورت نمیشه که این ارتباط شروع شده. این ذهنیت رو بذار کنار، این ارتباط شروع شده و خودت رو لایق بدون، در خودت ببین که این ارتباط رو شروع کردی، حالا فقط کافیه خوب خودت باشی. حالا وقتی این سوالا رو میپرسی چه اتفاقی میفته؟ دقیقاً اتفاقی که نباید میفته. تو وقتی یک بار از یک نفر یه سوال رو میپرسی یا متوجه شدی که به خاطر زبان بدنش، به خاطر بقیه موارد داره بهش خوش میگذره هر چیز، ولی دوباره میپرسی، داری نشون میدی من آدم مطمئنی نیستم، من آدم پر از تردیدیم. وقتی دوباره این سوال ازش میپرسی اتفاقاً بهت جواب نه رو میده. چرا؟ چون به خاطر حفظ احساس امنیتش، کارکرد ذهنیش، وقتی
مطمئن بودن رو در تو میبینه یه ذره فکر میکنه، اونم میگه نه حالا خیلی هم خوش نمیگذره، نه حالا فکر میکنم خیلی رابطه رو ادامه ندیم بهتره، نه حالا فکر میکنم نریم بیرون بهتره. مثلا تو دوباره با پرسیدن این سوالهایی که نشون از مطمئن نبودن خودت هست جواب نه رو میگیری، بعد با خودت میگی که دیدی از من خوشش نمیومد، دیدی نمیخواست منو ببینه، دیدی اینطوری بود. یا اصلا به این موضوع میرسیم که خانوما اصلا خودشون هم نمیدونن چی میخوان، چه برسه به این که من وقتی دوباره ازش میپرسم بهم یه جواب درست بده. حالا سوال چیکار بکنم این مواقع خانم جعفری؟ مورد اول، قطعا لازمه مدیریت افکار و احساساتت رو یاد بگیری که این موضوع نیاز به کار کردن روی رشد و توسعه فردیتون داره. توی چالش 10 روزه سندروم پسر خوب این مورد آموزشش دادم، خیلی هم نمیخوام در موردش صحبت کنم. مورد دوم، به جزئیات توجه کنید و تیز باشید. این سوالاتو که الان بهتون گفتم و نپرسید، توقع نداشته باشید که یه دختر بهت بگه منو چطور به دست بیار. یه نگاه به حالتهای صورتش، چهرهش داشته باش، ببین نشون از عدم تمایله، نشون از اینه که حوصله‌اش سر رفته، نشون از اینه که خیلی وقت نداره باید بره، یا نه عادیه داره درست وقت میگذرونه و بهش خوش میگذره و فقط ذهن ایرادگیر و ترسیده توئه که داره داستان میسازه. پس زبان بدن و چهرهش رو ببین و نسبت به شرایط اقدام داشته باش و اینقدر درگیر ترس ها و نگرانی هات نباش. این تو باید باشی که مسلط بر احساسات و افکارت باشی. نمیدونی چجوری یادش بگی، تمرینش کن و انجامش بده. بهم بگو که تا به حال تجربه کدوم یکی از این 3 ذهنیت رو داشتی که مانع تو بوده و یا اصلا این 3 ذهنیت رو درستش رو توی خودت ایجاد کردی و خیلی بهت کمک کرده. حتما برامون کامنت بذارید این مورد رو و اگر سوالی دارید یا موضوعی هست که دوست دارین در موردش ویدیو بسازیم حتما برامون اون موضوع رو هم کامنت بکنید. لایک کردن شما به من انرژی میده برای ساختن ویدیوهای بعدی و اگرم تازه با من آشنا شدید ویدیوهای هر روزه آموزشی داریم که با سابسکرایب کردنتون از دستشون نمیدید.